همه میگن اینجا 40 ستونه، اما وقتی میشموری فقط 20 تا ستون میبینی. پس 20 تا ستون دیگه کجاست؟ تا آخر ویدیو با من باش، چون داخل این کاخ رازهایی هست که بیشتر بازدید کننده اصلا متوجهش نمیشن. وسط فیلم چیزی میبینی که حال و هوا تو عوض میکنه. پس با من باش. این کاخ نزدیک 400 سال پیش ساخته شد، جایی که شاهان صفوی مهمترین مهمانهای دنیا را همینجا میپذیرفت. وقتی وارد ایوان میشوی فکر میکنی این ستونها فقط برای زیبایی ساخته شدن؟ نه، اگر بالای سرتان را نگاه کنید سقف خودش یک اثر هنری است. و حالا رسیدیم به تالار اصلی. قراره هر نقاشی رو با هم توصیف کنیم. این مرد همایون امپراتور هند است. بعد از شکست دشمنانش به ایران پناه آورد. شاه طهماسب از او استقبال کرد و حتی به او کمک کرد دوباره تاج و تختش را پس بگیرد. این نقاشی فقط یک مهمانی نیست، نمادی از نفوذ ایران صفوی در منطقه. به لباس ابریشمی و فرش‌ها دقت کنید. نقاش با جزئیات می‌خواست شکوه دربار صفوی رو نشون بده.